این غیر ممکن به نظر میاد. اما یه فرهنگ کامل بی سر و صدا با حذف کردن چیزهای زندگی آرومتر ساخت، نه با اضافه کردن بیشتر. بیشتر مردم دنبال ارتقا دادن و اضافه کردنن. ژاپنی‌ها کم کردن و کامل کردن. اگه آرامش درباره انجام دادن بیشتر نباشه، بلکه درباره کمتر حمل کردن باشه چی؟ این همون بخشیه که تقریبا هیچ کس بیرون از ژاپن کامل درکش نمیکنه. شماره یک، با وسایل مثل ابزار بیجون رفتار نمیکنن. بیشتر مردم در رو محکم میبندن، کیفو پرت میکنن، گوشیو میندازن. به نظر عادی میاد. اما سنت‌های ذهن آگاهی ژاپنی میگن حرکات فیزیکی خشن آشفتگی درونی ایجاد میکنن. حرکت‌های سریع و بی‌دقت سیستم عصبی رو توی یه حالت استرس خفیف نگه میداره. برای همین تمرین میکنن که وسایل رو آروم بذارن. لیوان، کفش، صندلی. نتیجهش زندگی روزمره کنتر، نرمتر و از نظر ذهنی ساکتتر میشه، بدون اینکه حتی یه اپ مدیتیشن لازم باشه. شماره دو، فکر نمی‌کنن هر وعده غذایی باید بزرگ باشه. توی الگوهای قدیمی غذا خوردن ژاپنی، وعده‌های سبک در طول روز رایج بوده. هضم غذای سنگین خون رو به سمت معده میکشه و از مغز دور میکنه. همون خستگی بعد از ظهر که بیشتر مردم فکر میکنن طبیعیه. با سبکتر خوردن یا حتی گاهی حذف وعده وسط روز، انرژی پایدارتر میمونه، تمرکز بهتر میشه و روز طولانی‌تر حس میشه، نه مه‌آلود و خسته کننده. شماره 3، اتاق‌ها رو بر اساس مبلمان نمیچینن. فضاهای سنتی ژاپنی منعطفه. تخت خواب یه سازه دائمی که نصف اتاقو بگیره نیست. جای خواب جمع میشه و اتاق خواب میتونه در طول روز تبدیل بشه به فضای ورزش، مطالعه یا کشش دادن بدن. مبلمان کمتر یعنی آزادی حرکتی بیشتر و این حرکت مستقیما روی شیمی خلق و خو اثر میذاره. شماره 4، از اولین ساعت بعد از بیدار شدن محافظت میکنن. برداشتن گوشی بلافاصله بعد از بیداری مغز رو با مقایسه، عجله و سر و صدا پر میکنه. در عوض خیلی از مراسم‌های صبحگاهی ژاپنی با شروع‌های آهسته است. چای، کشش بدن، فکر کردن در سکوت. این کار گذار مغز از خواب به هوشیاری رو محافظت میکنه. دوپامین رو متعادل نگه میداره و یه حال و هوای احساسی آروم برای کل روز تنظیم میکنه. شماره 5، برای کم کردن فشار ذهنی تصمیم‌های مربوط به لباس رو کم میکنن. لباس‌های کمتر، ترکیب‌های کمتر، تا کردن کمتر. خستگی تصمیم گیری واقعیه. هر انتخاب کوچیک انرژی ذهنی رو کم میکنه. با ساده سازی سیستم لباس پوشیدن، زندگی روزمره به تصمیم‌های ریز کمتری نیاز داره و فضای ذهنی بیشتری برای کارهای مهم باقی میمونه. شماره 6، خوشبختی رو به عنوان خود بودن پایه تعریف میکنن. بعد از تجربه بیماری یا سختی، خیلی از فلسفه‌های ژاپنی روی یه حقیقت ساده تاکید میکنن. نفس کشیدن، راه رفتن و زنده بودن. اینها خودشون به نوعی خوششانسیه. این نگاه مغز رو از دنبال کردن دائمی آینده به سمت قدردانی از لحظه حال میبره. حالتی که با هورمون‌های استرس کمتر و عملکرد بهتر سیستم ایمنی مرتبطه. شماره 7، وسایل بزرگ رو با جایگزین‌های سبک و چندکاره عوض میکنن. حوله‌های خیلی بزرگ، فضای ذخیره‌سازی زیاد، ملحفه‌های اضافی، همه اینها شلوغی و دردسر نگهداری میسازه. پارچه‌های کوچیکتر و زودخشک و وسایل جمع و جور بار شستشو، فضای نگهداری و شلوغی بصری رو کم میکنن. حجم فیزیکی کمتر یعنی وزن ذهنی کمتر. شماره 8، برای فعال موندن فقط به باشگاه تکیه نمیکنن. حرکت توی روزشون بافته شده. راه رفتن، نشستن روی زمین، کشش بدن، تمرین‌های کوتاه روزانه. پیوستگی مهمتر از شدته. حرکت‌های کوچیک روزانه به بدن سیگنال میده که قدرت و انعطاف رو حفظ کنه، بدون نیاز به ساعت‌ها تمرین برنامه‌ریزی شده. شماره 9، برای تکنولوژی مرز تعیین میکنن، نه اینکه به اراده تکیه کنن. اراده همیشه شکست میخوره. سیستم‌ها جواب میدن. محدودیت نرم افزارها، ساعت‌های بدون دستگاه و زمان‌های آفلاین عمدی از استفاده بیش از حد دیجیتال جلوگیری میکنه. این کار دامنه توجه رو حفظ میکنه که پایه تفکر عمیق و ثبات احساسیه. شماره 10، عاداتی رو که فقط چون همه انجام میدن شکل گرفته زیر سوال میبرن. قهوه،
شب بیداری، ریز ریز خوردن مداوم. خیلی از این عادتها پیش‌فرض فرهنگی هن، نه نیاز شخصی. سادگی ژاپنی یعنی حذف چیزهایی که واقعا به بدن خدمت نمی‌کنن. وقتی بدن حس سبکتری داره، ذهن هم دنبالش سبک میشه. شماره 11. ریتم خواب رو به تحریک‌های آخر شب ترجیح میدن. یه برنامه خواب ثابت هورمون‌هایی رو تنظیم میکنه که خلق و خو، اشتها و تمرکز رو کنترل میکنن. کنار گذاشتن شب بیداری فقط درباره انضباط نیست. درباره هماهنگ شدن با طراحی بیولوژیکی بدنه. شماره 12. استحکاک‌های کوچیک روزمره رو ساده میکنن. حتی استرس‌های خیلی ریز مثل گشتن دنبال پول یا کیف پول شلوغ، تنش‌های کوچیک و تکراری ایجاد میکنه. مرتب و ساده کردن اینا ده‌ها جهش نامرئی استرس رو در طول روز حذف میکنه. شماره 13. خونه رو حول سرگرمی دائمی نمیچرخونن. وقتی تلویزیون مرکز توجه نیست، زمان باز میشه. بی‌حوصلگی برمیگرده و بی‌حوصلگی یه دروازه است به مطالعه، خلق کردن، فکر کردن و یاد گرفتن. شماره 14. مواجهه با منفیگرایی پوشیده شده به اسم باخبر بودن رو محدود میکنن. خبرهای منفی بیپایان مغز رو توی حالت تشخیص تهدید نگه میداره. قرار گرفتن مزمن در معرضش اضطراب رو بالا میبره بدون اینکه کنترل واقعی بیشتری بده. دریافت گزینشی اطلاعات تعادل احساسی رو حفظ میکنه. شماره 15. از روی اجبار بله نمیگن. هماهنگی اجتماعی ارزشمنده، اما تعهد بیش از حد آدمو به فرسودگی میرسونه. یاد گرفتن رد کردن تعهدهای غیر ضروری انرژی رو برای چیزهایی که واقعا مهمن حفظ میکنه. شماره 16. فضاها رو هر روز تمیز نگه میدارن، نه اینکه صبر کنن برای یه نظافت احساسی بزرگ. 5 دقیقه مرتب کاری روزانه از هرج و مرج خسته کننده آخر هفته جلوگیری میکنه. این نظم در محیط فیزیکی اضافه بار شناختی و خستگی تصمیم گیری رو کم میکنه. شماره 17. کارهای کوچیک رو همون لحظه انجام میدن. رها کردن ایمیل ها، پیام ها یا کارهای خونه حلقه های باز ذهنی میسازه و هر حلقه باز بخشی از توجه ناخودآگاه رو اشغال میکنه. بستن سریع کارهای کوچیک پهنای باند ذهنی رو آزاد میکنه. شماره 18. وسواس کمالگرایی رو رها میکنن. کمالگرایی حس بهره‌وری میده، اما اغلب ترس از قضاوته که پشتشه. هدف گذاشتن روی یه چیز به اندازه کافی خوب اجازه تداوم میده و تداوم از کامل بودن کمیاب همیشه مهمتره. شماره 19. فضای خواب رو از تحریک دیجیتال جدا نگه میدارن. گوشی کنار تخت وسوسه اسکرول آخر شب و حواس پرتی صبحگاهی رو بالا میبره. جدا کردن خواب از صفحه نمایش کیفیت خواب و تمرکز صبح رو بهتر میکنه. شماره 20. با دقت حرف میزنن چون باور دارن کلمات واقعیت درونی رو شکل میدن. زبان روی ادراک اثر میذاره. تکرار جمله‌های منفی الگوهای احساسی منفی رو تقویت میکنه. انتخاب کلمات سازنده آروم آروم توجه رو به سمت شدنی‌ها و قدردانی میبره. چارچوبی که بی سر و صدا دنبالش میکنن اینه: هر چی سر و صدا اضافه میکنه رو حذف کن. هر چی ریتم رو حمایت میکنه نگه دار. عادت‌های کوچیک رو هر روز تکرار کن. بذار سادگی به مرور جمع بشه. یه زندگی آروم اینطوری ساخته میشه، نه با تغییرهای نمایشی، بلکه با کم کردن مداوم.